خدای من حالا چی میشه؟ مامان لطفاً راستشو به هم بگین. قضیه چیه؟ اصلا برای چی اینقدر نگرانین؟ نه چیزی نیست. چرا یه چیزی هست مامان. برای اینکه وقتی به خاله‌ام گفتم اونم خیلی حالش بد شد. بعدش هم دوباره ازم پرسید که شما کجا رفتی. به نظرم وقتی گفتم که شما کجا رفتین خیلی حالش بد شد. مامان شما به هم بگو اون پیامی که دردانه به امجد فرستاده بود واقعیت داره؟ مامان چرا حرف نمیزنی؟ حداقل یه چیزی به هم بگو که بعداً حواسم جمع باشه. آره خب برای اینکه تو بتونی با امجد ازدواج کنی منم مجبور شدم به فهیمه بگم که گلنازو برای امران میگیرم. حالا تو نمیخواد خودتو ناراحت کنی، خودم یه جوری این مشکل رو حل میکنم. نه مامان نه، همین که امجد چیزی بفهمه این قضیه کلا تموم میشه. اگه شما خوشبختی منو میخواین ازتون خواهش میکنم گلنازو برای امران بگیرین، وگرنه امجد ولم میکنه. مامان دارم همین الان بهتون میگم، روزی که این موضوع رو متوجه بشه همون روزم ولم میکنه. مگه دیوونه شدی؟ فکر کردی به همین راحتی هست؟ بعدش من چطوری گلنازو عروس خودم بکنم؟ یه همچین خانواده ای رو بذارم کنار اون وقت دختر فهیمه رو بیارم خونم؟ همچین چیزی امکان نداره بتول، امکان نداره. اگه واقعا نمیشه این کارو کرد پس چه دلیلی داشت که من حتما با امجد ازدواج کنم؟ اصلا چرا یه همچین دروغ بزرگی گفتی؟ مامان هنوزم وقته، دارم بهتون میگم کاری کنین گلناز حتما با امران ازدواج کنه. به خاطر من مامان. معلوم هست چه شده بتول؟ اگه بخوام فقط به خاطر تو یه همچین کاری کنم و دستی خودم رو نابود کنم مطمئن باشه امران قبول نمیکنه. اصلا نگران نباش بتول، من با آبجی هاجر حرفامو زدم، اون خودش میدونه با فهیمه چی کار کنه. تو فقط صبر کن، فهمیدی؟ من بعداً باهات حرف میزنم. रूठी हुई मुझसे यूं मेरी जिंदगी क्यों खोई हुई जाने कहाँ मेरी हर खुशी क्यों किसी अपना مامان چرا اینطوری شدین؟ از وقتی که اومدین خونه همش خودتون رو توی اتاقتون حبس کردین. خیلی خوب، اگه نمیخواین چیزی به ما بگین نگین، نمیخواد بگین که چی شده، ولی حداقل بیاین غذاتون رو بخورین. از صبح لب به هیچی نزدین مامان. اگه اینجوری ادامه بدین واقعا از بین میرین. باشه تو آماده کن، من میام. باشه من غذا رو آماده میکنم، شما بیاین. باشه زیاد منتظرم نذارین. آبجی مامان در رو باز کرد؟ آره داره میاد. خوبه. من در رو باز میکنم، تو بشقابا رو بذار روی میز. نه باشه. بله شما؟ شما پسر دایی عیاز هستین آره؟ آره؟ ولی تو من از کجا میشناسی؟ آخه عکستون رو دیدم کنار دایی عیاز بودین. بله من سرمد صدیقی پسر عیاز صدیقی هستم.
حالا تو بگو، تو کی هستی؟ دردانه یا گلناز؟ من دردانه. دردانه. بفرمایید داخل. چرا اینجا وایسادین؟ بفرمایید. دردانه کی بود در زد؟ ببینم شما کی هستین؟ با کی کار دارین؟ ایشون پسر دایی عیاس هستن. سلام علیکم. علیکم السلام. دردانه بیارشون داخل. من مامانو صدا میکنم. بفرمایید دیگه، بیاین داخل. چرا رانیا جواب تماسمو نمیده؟ نکنه واقعا یه جای دیگه رفته برای عمران خواستگاری کنه. مامان. چیه؟ خب پسر دایی عیاس اومده. پسر دایی عیاس اومده؟ بله. اون که فقط یه پسر داره، سرمد اومده؟ بله فکر کنم همونه. چرا اینطوری یهو اومده؟ وقتی خودتون ببینید متوجه میشید دیگه. مامان شما اصلا حالتون خوبه؟ آره من خوبم. الان کجاست؟ گفتم تو پذیرایی منتظر باشه. تو برو، من میام. نه. مامان من یه چیزی رو متوجه نمیشم. چطور یه همچین فکری به ذهنتون رسیده؟ من چرا باید یه همچین دختری رو ول کنم و برم با گلناز ازدواج کنم؟ من کی همچین حرفی زدم که تو باید با گلناز ازدواج کنی؟ از حرفاتون معلومه موضوع همینه. ببین مامان، بهتر شما قضیه خاله فهیمه و گلناز رو فراموش کنین. حتی اسمشون هم اشتباهی نباید به زبون بیارین. اگه این قضیه کم کم به گوش ماریا برسه دیگه همه چی تموم میشه. تو نمیخواد این چیزا رو به من یاد بدی. خودم خوب بلدم. پس این حرفا رو به گوش بتولم برسون. بهش بگین که اون تنها یا بیچاره نیست. اگه امجد بخواد اذیتش کنه ما هستیم، به دادش میرسیم. من همون موقع اشتباه کردم. به خاطر حرفای تو فکر ازدواج تو و گلناز رو تو سر فهیمه انداختم. اگه میدونستم قراره که همچین اتفاقی بیفته نمیذاشتم از دهنم همچین حرفی بپره. مامان اگه این مشکل رو نمیتونی با خاله فهیمه حل کنی بسپرش به من. اصلا خودم میرم و باهاش حرف میزنم، یه جوری دلداریش میدم. میخوای بری بهش چی بگی؟ شما نمیخواد به این چیزا فکر کنی، فقط بدون از دستش خلاص میشی. دیگه هم باهاتون تماس نمیگیره. الان شما چی گفتین؟ دایی عیاس واقعا فوت کرده؟ چطوری؟ که اینطوری شد؟ همین 2 روز پیش 40مش بود. ولی اون که حالش خیلی خوب بود. درست همین چند روز پیش من باهاش حرف زده بودم. داشت بهم میگفت میخواد بیاد پاکستان. ولی یهویی چطور شد؟ حالش خیلی خوب بود. هیچ بیماری هم نداشت. فقط دیگه عمرش به این دنیا نبود. من خودم هنوز باور نمی کنم. هنوز دارم حس می کنم که یه جایی همین دور اطرافه. همش فکر می کنم جلو چشمامه. شما حتما اینو میدونی که چقدر منو دوستم داشت. حتی به خاطر من اومده بود آلمان. وگرنه اصلا دلش نمیخواست بره خارج. حتی تو تمام زندگیش هیچ کدوم از ملکاشو تو پاکستان نفروخت. فقط برای اینکه میدونست که یه روز حتما بر میگرده. ولی افسوس زندگی بهش مهلت نداد. من واقعا شرمندم. بدون اینکه بهتون اطلاعی بدم اومدم اذیتتون کردم. نه
برای چی باید اذیت بشم؟ اینجا خونه خودتونه. میتونین تشریف بیارید. راستش میخوام چند روز تو پاکستان بمونم. بابام که اینجا کلی ملک داره. قدیم خودش به همشون رسیدگی میکرد، ولی الان مسئولیتش افتاده گردن من. شما که میدونید من چون آلمان زندگی میکنم نمیتونم مراقب این املاک باشم. برای همین گفتم که بفروشمشون. بابا به جز این خونه هم یه چند تا آپارتمان و مغازه هم داشت. باید چند روز اینجا بمونم تا بتونم همشون رو بفروشم. این خونه منو یاد خاطرات بچگی میندازه. برای همین تصمیم دارم قبل از اینکه بفروشمش چند روزی رو اینجا باشم. البته اگه شما اعتراضی نداشته باشین. نه، من چرا باید اعتراض کنم؟ شما هر وقت بخواین میتونین بمونین. من میرم براتون غذا بیارم. نه من الان چیزی لازم ندارم. فقط میخوام یکم استراحت کنم. باشه، پس با هم بیاین، من اتاقتون رو بهتون نشون میدم. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. بفرمایید. بفرمایید، اینجا اتاق روی ایاز بود. ما از این اتاق هیچ استفاده نمی کنیم، ولی من هر روز اینجا رو تمیزش میکنم. واقعا شما خیلی مراقب اتاقش بودین. هنوزم بوی خوبش همه جای این اتاقو برداشته. شما هر چیزی که نیاز داشتین بدون اینکه تعارف کنین به هم بگین. باشه. خوب یادمه پدرم خیلی کتابش رو دوست داشت. خیلی خوب ازشون نگهداری میکرد. خیلی خوشحالم که شما هم به خوبی از کتاباش مراقبت کردید. بله، زمانی که دایی ایاز منو آورد تو این خونه فقط روی چیز خیلی تاکید داشت که من خیلی از کتابشون مراقبت کنم. من تمام تلاشمو کردم که یه وقت آسیبی بهشون نرسه. قبل از اینکه بیام اینجا تنها یه نگرانی داشتم، اینکه چطور باید بهتون بگم این خونه رو خالی کنید. ولی مطمئن بودم که شما شرایطمو کاملا درک میکنید. راستش من برای کارم به یه سرمایه گذاری بزرگ نیاز دارم. به جز فروختن این ملکا در واقع هیچ راه دیگه ای ندارم. ولی شما اصلا لازم نیست نگران باشید. هر کاری از دستم بر بیاد براتون انجام میدم. گفتین که میلی به غذا ندارین، پس براتون چای تازه میفرستم.
مامان غذا بخورین. میل ندارم. شما بخورین. مامان شما ظهرم چیزی نخوردین. اینجوری مریض میشین. باشه. یکم میخورم. چیزی بهتون گفت که چرا اینطوری یهو اومده؟ برای یه کار مهمی اومده. چند روز اینجا میمونه. اینجا میمونه؟ خونه ما؟ خونه خودشه. ما این که اینجا موندیم. دست دخترمو بگیرم کجا برم؟ همین یه خونه رو داشتم. باید چی کار کنم؟ آخه این دیگه چجور امتحانیه که هیچ وقت تمومی نداره. شغلمو که از دست دادم. اگه این خونه رو هم از دست بدم دیگه چی کار کنم؟ خدای من، خودت کمکم کن. خدای خودت کمکم کن. به من و بچه هم رحم کن. الو، من سرمد هستم. سرمد صدیقی. سرمد؟ تو؟ این که شماره پاکستانه. کی اومدی؟ همین دیروز اومدم. خب چرا نگفتی داری میای؟ وگرنه می اومدم فرودگاه دنبالت. از فرودگاه که خودم اومدم، ولی دیگه الان به کمکت نیاز دارم. خیلی خب بگو کی میتونم ببینمت؟ بگو الان کجایی؟ خودم میام دنبالت. نه داداش، عجله که ندارم. هر وقت بیکار بودی پاشو بیا. باشه ولی کجا هستی؟ من الان تو خونه گلبرگم برادر. یعنی همون خونه ای که فهیمه زندگی میکنه؟ آره همونجا. باشه خوبه، خیلی زود میام اونجا. باشه، پس منتظرت میمونم. مامان حالا باید کجا بریم؟ بهش فکر نکنین. خودم یه جوری درستش میکنم. ولی چطوری مامان؟ الان که دیگه هیچ شغلی هم نداری. آخه چطوری میخوای درستش کنی ها؟ شما چرا بهش چیزی نمیگین؟ حداقل یکم دیگه بهمون مهلت بده. چطوری بگم؟ اگه دایی عیاز بود یه چیزی، ولی این پسرشه. اون تصمیمش رو گرفته. نمیتونه که به خاطر ما نظرش رو عوض کنه. مامان من تو این فکرم که الان دیگه همچین خونه ای از کجا باید پیدا کنیم؟ همچین خونه ای که پیدا نمیشه، ولی حتما یه سقفی برای بالا سرمون پیدا میکنیم. بعدش هم باید خیلی هم خدا رو شکر کنیم. چند سال تو این خونه زندگی کردیم. مگه یه همچین جایی الکی پیدا میشه؟ دقیقاً چی رو باید شکر کنیم مامان؟ اگه قرار بود همینطوری الکی از این خونه بریم، خب نبودنش که خیلی بهتر بود. حتی اگه یه خونه کوچیک پیدا میشد مامان، حداقل میدونستیم که برای خودمونه. اینطوری که بیشتر اعصابمون خورد میشه مامان، اینکه اینجوری یه دفعه‌ای بگن خونه رو خالی کنین. ولی ما نباید امیدمون رو از دست بدیم دخترم. کسی که تا امروز یه سقف به ما داده، از این لحظه به بعدش هم یه کاری برامون میکنه. در ضمن من هستم، خیالتون راحت باشه. مامان هیچ معلوم نیست وقتی از اینجا بریم چه جور خونه ای قراره پیدا کنیم. شما لطفاً با خاله رانیا حرف بزنین. حداقل قبل از اینکه از این خونه بریم گلناز و عمران با هم ازدواج کنن. چی شد؟ چرا که رفتین تو فکر؟ چیزی نیست مامان. من حتی فکر میکردم شما شاید با خاله رانیا حرفاتونم در این مورد زدین. دیگه منتظر چی هستی ها؟ خب چرا بهشون نمیگین هرچه زودتر بیان عروسی گلنازو برگزار کنن؟ باشه باهاشون حرف میزنم، ولی فکر نمی کنم که اینقدر زود آماده ی عروسی گرفتن باشیم. اول از همه باید این خونه رو خالی کنیم، بعدش هم ازدواج میکنیم. آخه مامان شما که میخواستی خیلی زود این ازدواج سر بگیره، ولی باز کافیه دیگه. نمیخوام کلن تو این موضوع دخالت کنی دردانه.
گفتم که من باهاش حرف میزنیم، مراسم ازدواجم میگیریم. اول از همه باید مشکل خونه رو حل کنیم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تا نصف شب همینطوری به هم زنگ میزد. به همین خاطر یه راست اومدم اینجا. خواهر، من مطمئنم که اون زود میاد. این چیزی هم که بین ما 3 نفره به گوش همه میرسه. خواهر، من که خیلی میترسم نکنه یه وقت طوفان به پا بشه. دیگه طوفانی که میخواد به پا بشه رانیا، بذار به پا بشه. من با هیچ کسی کار ندارم خواهر. فقط میگم یه وقت امجد قشقرق به پا نکنه. ای بابا، امجد و ولش کن، نگران اون نباش. من خودم حواسم بهش هست. 2 تاییتون یه چیزی رو یادتون باشه. من نباید تقاضا اشتباه شما 2 تا رو پس بدم. اگه شما هم بهشون قول داده بودید که تصمیم داشتین گلناز رو برای امران بگیرین، خب الان به قولت عمل کن دیگه مامان. چرا بهشون امید الکی دادین؟ بعدشم داداش امران که همیشه از گلناز خوشش میومد و دوستش داشت، الان یهویی چش شده. برای چی نمیخواد باهاش ازدواج کنه؟ بتول، تو مگه دیوونه شدی؟ دختر فهیمه رو برای امران بگیرین که بشینه رو سرمون؟ باید قبل از این اتفاقا به این موضوع فکر میکردین. بتول، این چه طرز حرف زدن با آبجی هاجره؟ ما همه این کارا رو برای خوشبختی تو کردیم، برای اینکه تو بتونی با امجد ازدواج کنی. مامان، قبلا هم این حرفو بهتون گفته بودم. اگه امجد خودش نمیخواست با من ازدواج کنه، خب دلیلی نداشت مجبورش کنی. ولی شما به حرفام گوش ندادین. برای چی این کارو کردین؟ بتول، برو تو اتاقت ببینم. گفتم برو. آبجی، یه وقت حرفشو به دل نگیر. الکی احساساتی میشه. کی داره زنگ میزنه؟ فهیمه است. خب جواب بده. نه آبجی، اصلا حوصله حرف زدن باهاشو ندارم. بده من. الو، شما؟ منم دیگه هاجر. حالا بگو چی شده؟ چرا هی زنگ میزنی؟ سلام علیکم آبجی هاجر. میخوام با آبجی رانیا حرف بزنم. آخه تو با رانیا چه حرفی داری؟ هر حرفی اسم خودم بگو. آبجی یادته؟ آبجی رانیا به هم گفته بود که اگه من به امجد جواب منفی بدم، اون وقت اون در عوضش گلناز رو برای امران میگیره. الانم شنیدم یه جای دیگه رفته برای امران خواستگاری کنه. شما باهاش حرف بزنین. نمیتونه یه همچین ظلمی به دخترای من بکنه. آی فهیمه، تو واقعا خیلی ساده ای. اصلا چطوری با خودت فکر کردی رانیا دختر تو برای پسر خودش میگیره؟ بابا، ما 2 نفر حتی سایت رو با تیر میزنیم، بعد بیاییم ازت دختر بگیریم؟ این حرفا دیگه چیه؟ خودتون 2 نفر قول ازدواج به هم داده بودین. آره فهیمه، بهت یه همچین قولی داده بودیم. خوب یادمه، ولی سر کارت گذاشتیم. تو تموم زندگی ما رو سر کار گذاشتی؟ با خودمون گفتیم بد نیست یه بارم ما تو رو سر کار بذاریم. خواهر، نمیتونین همچین کاری بکنین. تو رو خدا این کارو نکنین. الان دخترم با یه امیدی منتظره. اگه بشنوه اون میمیره. ول کن این حرفا رو فهیمه. چرا باید بمیره؟ اگرم قراره بمیره همون بهتر که بمیره. فقط یه چیزی یادت باشه، همچین چیزی نه قرار بود بشه، نه هیچ وقتم میشد. فهمیدی؟ آبجی هاجر، اینطوری نگو. اینطوری نگو. بهتون التماس میکنم یکم فکر کنین. شما ها نمیتونین با دخترای یتیم من این کارو بکنین. تو رو خدا دلتون براشو بزوزه به خاطر من. التماس که حتما باید بکنی فهیمه، ولی باهات وصلت نمی کنیم. بعدشم گوش کن، اگه میبینی دختراتی چی خواستگار ندارن، خب ببرشون تو بازار، بذارشون به حراج، پول خوبه گیرت بیاد، ولی امیدی به ما نداشته باش. شما دارین از اوضاع من سوء استفاده میکنین، ولی خدا داره همه چی رو میبینه. خواهر، اینطوری نیست. دختر بچه های یتیم من حتی یه قطره آب خوش از گلوشون پایین نمیره. دیر و زود داره، ولی سوخت و سوز نداره.
باشه بابا ول کن فهیمه. اصلا از این نقش بازی کردن نمیترسم. بعدش هم حواست باشه دیگه نمیخوام زنگ بزنی. فهمیدی؟ بگیر بابا. آخه چرا؟ بتول، تو نباید جلوی آبجی هاجر این حرفا رو میزدی دخترم. خودت که خوب میدونی اون حتی نمیخواد اسم فهیمه رو بشنوه. اون وقت تو داشتی میگفتی عمران و گلناز با هم دیگه ازدواج کنن. دخترم بتول، ما اگه هر کاری کردیم فقط و فقط برای خیر خودت بوده. چرا داری دروغ میگین مامان؟ شما هیچ کاری رو برای من نکردین. شما و عمه از ترس اینکه یه وقت امجد با دختر خاله فهیمه عروسی نکنه این کارو کردین. برای اینکه اونو ذلیلش کنین و از روش رد چین از من استفاده کردین. آروم حرف بزن بتول. اگه آبجی هاجر بفهمه خوب نیست. مامان شما چرا متوجه نیستی؟ شماها به خاطر این کاری که کردین باید هزینه خیلی سنگینی بپردازین. هم شماها هم من. چرا؟ مگه چی شده؟ ببینم امجد چیزی گفته؟ نه مامان، امجد هیچی بهم نگفته، ولی خودم میدونم روزی که تموم اینا رو بفهمه دیگه به هیچ کس گوش نمیده. مامان شمام لطفاً با داداش عمران حرف بزن که حتما با گلناز ازدواج کنه. چرا متوجه حرف من نمیشین؟ اگه داداش عمران با گلناز ازدواج کنه اون وقت رابطه من و امجدم قوی تر میشه. مامان فقط همین یه راه مونده که رابطه من و امجد حفظ بشه. حتی اگه دردانه هم بخواد دیگه نمیتونه بیاد تو زندگی ما. آخه اینطوری نمیشه دخترم بتول. حتی اگه به خاطر خوشبختی تو من خودمو توی این چاه بندازم اون عمران هیچ وقت قبول نمیکنه. اون هیچ وقت قبول نمیکنه بتول. شما هم به همین راحتی حرفشو باور میکنی مامان؟ شما چی فکر کردی؟ که اون اومده بود برای ازدواج من با عمران حرف بزنه؟ اون اومده بود برای زندگی دختر خودش. این حرفا هم برای دلخوش کردن شما گفته. التماس که حتما باید بکنی فهیمه، ولی باهات وصلت نمی کنی. بعدش هم گوش کن، اگه میبینی دختراتی چی خواستگار ندارن خب ببرشون تو بازار، بذارشون به حراج، پول خوبی گیرت میاد، ولی امیدی به ما نداشته باش. گلناز تو هم متوجه شدی؟ همین که امروز از ازدواج تو حرف زدم مامان چقدر عصبانی شد، در صورتی که وقتی حرف از ازدواج تو میشد خیلی با ذوق و شوق حرف میزد. ولی الان دقیقاً معلوم نیست که چی شده. حتی دیروز از وقتی اومد خونه کل روز خودشو توی اتاق حبس کرد، یه کلمه با هیچ کس حرف نزد، به ما هم هیچی نمیگه که چه اتفاقی افتاده. کل روز حتی یه لقمه هم نخورد. من حس میکنم دیروز رفته بود خونه خاله رانیا. حتما اونجا یه اتفاقی افتاده. اگه چیزی بود حتما مامان به همون میگفت. مگه دیوونه شدی؟ مامان چطوری باید به همون میگفت؟ مامان که خیلی خوشحال بود از اینکه خاله رانیا حتما به قولش عمل میکنه. اگه یه وقت خدایی نکرده خاله رانیا زیر حرفش زده باشه مامان الان چه حال و روزی داره؟ باید بشینه از این خودخوری کنه که چطوری میخواد با دختراش چشم تو چشم بشه. گلاس تو یه کاری کن، زود یه زنگ به داداش عمران بزن. اگه اتفاقی هم افتاده باشه همین که باش حرف بزنی همه چیز معلوم میشه. نه من اصلا بهش زنگ نمیزنم. چرا نمیزنی؟ ای بابا یه بارم که شده به حرف من گوش کن. تو چی میخوای ها؟
چیزی که مامان ازشون شنیده رو منم بشنوم. من الان فقط اینو میخوام که بدونم چی شده و چه اتفاقی افتاده، تا حداقل بتونیم بفهمیم مامان چرا اینطوری شده، اینکه چطوری باید بهش کمک کنیم. نه دردانه، خواهش میکنم یه بار درست فکر کن گلناز. اگه حدس و احتمالمون درست باشه الان چی داره به مامان میگذره؟ اون نمیتونه هیچی بهمون بگه گلناز. حتما الان حالش خیلی بده. نه دردانه، من اونقدر جرأت ندارم که بتونم این رسوایی رو تحمل کنم. هرچی بشه میفهمیم. الان بیشتر از این که نگران مامانت باشی به فکر رسوایی خودتی؟ پس باشه، هر کاری که دلت میخواد همون کارو بکن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دردانه یه فنجون چای برام میاری؟ چای چیه؟ دستور بده غذا بیارن. آشپزی فهیمه خیلی خوبه. به به، من منتظرت بودم. حالا چطوره؟ شهرمنده یکم دیر رسیدم. تو بوتیک خورده کار داشتم. باید یه چند روزی بوتیکو تعطیل کنی تا وقتی کارم بها تموم نشده نمیذارم جایی بری. نگران نباش، خودم کمکت میکنم. دردانه یه چایی بذار دیگه. یه لحظه وایسا. اینو بگیر، به فهیمه بگو یه غذای خوب برامون درست کنه. غذا رو درست میکنیم ولی نیازی به پول نیست. شما نگران نباشین. حالا یه جوری خجالت میکشی انگار اولین باره دارم بهت پول میدم. داری میبینی؟ نه بابا بگیر دیگه، نگه دار، بگیرش. آفرین. خب سرمت، بریم با هم حرف بزنیم. بیا. نه دردانه، من اونقدر جرأت ندارم که بتونم این رسوایی رو تحمل کنم. هرچی بشه میفهمم. الان بیشتر از این که نگران مامانت باشی فقط به فکر رسوایی خودتی. باشه پس هر کاری دلت میخواد همون کارو بکن. الو؟ همین چند لحظه پیش میخواستم بهت زنگ بزنم. خوب شد خودت تماس گرفتی. ببینم حالت چطوره؟ من خوبم. جدی؟ پس خوبی؟ خیلی هم عالیه. فکر میکردم تا الان همه چی رو فهمیده باشی گلناز. گفتم حتما الان تماس گرفتی که حسابی سرم داد بزنی. من متوجه نمیشم چی میخوای بگی. خاله فهیمه هنوز چی بهت نگفته؟ راستشو بگو. واقعا نمیدونی یا میخوای از من بشنوی؟ اصلا متوجه حرفت نمیشم امران. چی میخوای بگی؟ باشه خوبه، خودم بهت میگم. حسابی توضیح میدم. راستش موضوع از این قراره که من تصمیم گرفتم با دختر رئیسم ازدواج کنم. آدمای خیلی بزرگی هن. خیلی پول دارن. داشتم کم کم راضی میشدم که با تو ازدواج کنم، ولی رئیسم اینقدر اصرار کرد که قبول کردم. من نتونستم قبول نکنم. بهت که گفته بودم گلناز، دختر برای من کم نیست. دخترها یکی از یکی بهتر برام صف کشیدن، ولی تو هیچ وقت حرف منو متوجه نشدی گلناز. اصلا مشخص نبود چی تو سرت میگذشت. این چه جور شوخیه که با من میکنی؟ تا همین 2-3 روز پیش به من گفته بودی. آره یادمه، بهت گفته بودم. راستشو بخوای خیلی تلاش کردم که نظرمو عوض کنم و باهات ازدواج کنم، ولی چیکار کنم؟ نشد دیگه. برای همین متاسفم. الان از طرف من آزادی. با هر کی خواستی ازدواج کن. راستی کارت عروسی من برات میفرستم، حتما بیا. منتظرم. چطور میتونی همچین کاری با هم بکنی امران؟
چطور میتونی اینطوری منو بازی بدی؟ مامانم نمیتونه این کارتو تحمل کنه. اون امیدواره که تو حتما به قولی که دادی عمل کنی. با این کارت جونشو ازش میگیری امران. ببین تو اگه از من ناراحتی خب من ازت عذرخواهی میکنم باشه. لطفا این کارو با هم نکن. بهت التماس میکنم با هم این کارو نکن. هیچ فایده ای نداره. گلناز و ناله‌ای که میکنی این ریختنات هیچ فایده ای نداره. ازدواجم قطعی شده دیگه. تا چند روز دیگه هم تاریخ عروسی رو تعیین میکنم. اوه راستی الان که دیگه لیسانس گرفتی حتما یه خواستگار خوب برات پیدا میشه. من و تو اصلا به هم نمیخوریم. ولی تو که خیلی منو دوست داشتی امران. هی بابا اون که برای بچگیامونه. مگه آدم اون موقع عقلی هم داره؟ اولین کسی رو که میبینه عاشقش میشه. ببین گلناز باید اشتباهات بچگی رو تو بزرگی جبران کرد، نباید ادامش داد. یه مطلب دیگه هم هست که میخواستم به خاله فهیمه بگی. به جای اینکه هی به مامانم زنگ بزنه و اعصابشو خورد کنه یه جای دیگه تلاش کنه. ببین گلناز مگه من تنها پسر تو این دنیام؟ خیلی زیادن. اگه بگردی پیدا میکنی. باشه شاد باشی. فعلا جای نجی چی به مامانم گفتین؟ ها؟ من که چیزی نگفتم. بی خیال. اگه شما بهش چیزی نگفتین پس چرا اینقدر سرتون داد زده بود؟ خب حتما یه چیزی بهش گفتین دیگه. مامانم دیوونه که نیست همینجوری الکی بخواد دعوا را بندازه. من هیچی نگفتم. من فقط گفتم که تا چند روز دیگه باید خونه رو خالی کنه. این حرفم به خاطر سرمت زدم. بگو دیگه. تو رو خدا دایی نجیب دست از سرمون بردارین، راحتمون بذارین. بیشتر از این نمیتونیم حرفاتون رو تحمل کنیم. تو رو خدا ما رو تنها بذارین و برین. मालूम ना था तुम यूं मिलोगे कितने सहेंगे सितम आंसू बहेंगे सांसें थमेंगी कैसे छुपेंगे हम DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.